سلام به بینندگان عزیز، به کانال ظلمات خوش آمدید. امیدوارم تا پایان این ویدیو همراه ما باشید. خب یه مقدار پنیر و یه مقدار نون محلی که داخل اشایر استفاده بود. این نون محلی شگون برکوب با آرد گندم درست کنن. بعد آرد گندم خمیری کنن. بعد رزین سریع توی داغی، توی جسم دایره‌ایه. بعد ده همین توی درست کنن. حالا ما آوردم که برمیسی زهرا کنم. سلام. سلام آقا. خوبی؟ سلامتی. نمایین. چه خبر؟ سلامتی. آجونا نخنه وردی که برو معمولا؟ نه نوردمش. خسته نبود. امروز داریم های این کاری کردیم. های با بچل بازی که خواستم بیارمش جیری بست دنومه چند تا بچل جوم این امورو بیان داریم. آخه ما یک کاری که ساختمونی داشتیم، یک کاری که این مال جوم بی یک کاری که این سیش دخم هسیه می دیرومه دنه رسی هم رام شهرن چی بسونوسی نه دست دارم نکنه برکو بینه. آخه مو صابونه هست های ساختمونه که درست چه صابونه برکو خوردیم ده تنیم نو دانیسی؟ دادرینا همونه دو چرخه و عروسه که هیچی هلچی داشته دواسه بیاش باش و آراد سیاه گرفتی؟ آراده شکله یاسیدم چه خورده دونه آدرینال هیچی خورده بیدین آورده میشه میخوام سرد بکشم اینش کنم خود نیخوری آقا پرا؟ نه دست دارم خیلی تابی راست؟ نه نیخورم کمان پر دم استخون دین را بکنم سایتیم به آراد بس فاصله بگو همین نساسی که این بولی و خواهشی خور رفتم؟ ها آراد یه نفر گفتیم بیخوام ماما یه نفر گفتیم حالا ما ایده تا کش شبیه همین مثلا دو تا بچن بکشن بی همین یکم او طرفتر بشی آراد یکم بالاتر بشی ها خب کش شبیه به همین آفرین دکو همین دو تاین فقط نه همین دو تاین فقط اون دست میزنی نه یه شبیه به همین ده شکل شبیه به هم الان یه موبند داره ماما یه ناره یه قرمزه سکو یه یه زرد چیشی بویو نه یه نیبوی یه هن نیست یه سکو یه سبزه یه زرد یه موبند داره سکو یه نداره یه نیست اینه نه بابا نه ما یه نه با یه نه بینی؟ ایده تاین شبیه همه خواهی رو در هر ردی تاثیر متوارا پیدا شده خب من این ردیف کوش فرق داره باشو این ردیف این گوله کوش با اینو فرق داره نه اینو شبیه همه کوش فرق داره مثلا اینو بعضشو بر داره بعضشو برج ناره کوش بر ناره کو برج داره پما آقای مرادی دوباره اون روز میرو نه آقا پرات نو میرو فعلا باید شوش میکنم چون اگه میری نمیارم گوان شاید نه خدا اومه بو میری نباخ شورده بود چون من کمی دیرومه یا ازیاد میکنه ما اینه باید زیلات آقای پراتوش سید بگو ها تو مینه یک چمپنه دو تون بید در هر ردیف تصویر متفاوت را پیدا کنید و دور آن خط بچشید. خب مثلا داخل ایش شیشتا بگه خب مثلا کوی چیز متفاوته با بقیه شو فرقی کنه داخل اینو من اگه کارا بیدی یا یا
کوی چیش فرقی کنه داخل ایشیش داشته کوی چیش با بقیه فرقی کنه شیوخ باز این فرق میکنه یه بعد داره نود نه آفرین یه بر داره اونو نارن درست حالا داخل اینا کوی چیش با آقای پراتور ده همون بچی ده ها یعنی درست ها ده همون بچی خبری نه بیاش وچیل چی؟ بچی اون پیاچه قرار بیاد سه صفته بیار خمو اندامش میبره سراغ زمین یه چی نفرستم ده فعلا چیش کنه نفرست دای نونو نه هنی بیمان نایست کار ده خمام زنگش نزدیم اصلا به یادم وقت نکنم حالا شو زنگش زنم من ایقات چکنه آخرش ده شو زنگ زنم میگم هرچی نمیخوای بفرستی زیتر بفرستش نه ما معلومه بیرون زمین مردمی اون روز تو بیای بو ماده معلوم بیرون واسی از طرف خانی بوی از طرف واسی نی بو اصلا دلیلی نداری رو اصلا جر زمینه بفروش نمو خدا اینجا خب نمو میخواد چینه بفرسته ده برخ ایسنا نی بوی استمرادی انجامونو پیدا چیزی دیگم زنگ من خوش نگو اطلاعات دیدم ها هرچی نخواستم بفرستم نه زنگ نزده حالا تا شو باش تماس بگیرم نمیگه چه یا تا مینه بدون وایسان تشیار کنم شاید اصلا همون شخصی که بخواد بفرسته با اون میزان پیل خمون راضی نبود با حتما زنگ گشت نه چه کرد بازم گشته ها من چی کنم اصلا آره آقا پراسوره کاری نذار سیما کار خود رفتم کار بچردیم که ایتونی بوی لای گردم سید ولی خود هر چی سعی کنی اول ساکن بوی بعد کار بجوری بهتره یه خلان چپرتن درو پیکر ناره اگر ها کار اگه تا اگه از های ساکن پیدا کنی تا هر روز کار پیدا کنی که بعدش ورگردی بیایی در خیال راحت بود نت خواهی چی نوری جازمی وسیله لرین نمبارند خدا هیچی چپرتن خیلی چی ناره در داره نه پیکر همه داره بیا داخلشون تو آراد خوشمزه پنیر رو برکو ها الان سرد و بیا برکو اگر داغ بخوری خیلی خوشمزه تره نماز صبح نه تو خیلی قشنگه خویگان ها یه خود کلن قشنگه بدیگم وقتی داغ بون خیلی بهتره الان ما کره محلی هم نوشتیم که بیارن سی تو ولی خب بیشتر با کره محلی خورن کره محلی و ماست محلی نه ایمان چی یک سال اینو نوری وسیله خرابی بودن زیاده روی بیاری یک سال یک امکاناتی بیره همه چی بسیمنیم یک سال راحت بیره سنخ تو هم اگر وسیله چه بوشتینی ترسی میره هر روی رخده هیزان فراون بی هیچی نی قد که هیزان بزنی زرش درست کنی ولی هر مثلا او تشتوه و اینن چه باشتی حالا آردیت زای او بی زور کنی اگر اون نباشتی ترسی هر روز خواهم یه نگم هر روز ترسی درست کنی آراد که زیاد هیچی نیخواه چقدر خوره آره اصلا اشتهار نونو مات سنه همون بچه همه سنه نی مثلا زیاد پیل ناراش مثلا خب بخوام برمش دکتر تغذیه خوب اگه برمش دکتر تغذیه ای نه مات سنه ای و دست بنجلی هم بدبختی اصلا مشتری پیدا نیبوسیشون اونو دست بنجلی فروشی رای خورده پیلی همه دست نمید دست بنده در فروشی این هستی رندمونه پاره بود قولی چی نه خدا فعی ناره با اگر پیلو من دسته قولی نیبوسی نه ایران شانس دوباره پاره بودی نه و پهر رو مای بوی بدوزش فعلا از پامونه چی شده چی شاخ
خب صادری خواستین سر کتی ولی یه چه و در ما روز نیم بود آخه صادر ازیتی بود. نه خیلی جای ساکنه بود باید حداقل ارپیل نه نوشته حداقل باید اصلا یه الان مثلا جای ساکنه بود 13 میسون زر پات کلا نمیکشه پای. خود کم کم کار کو آراد و هر جا شد متوجه نوبی اونجا من که طبیعان سی توضیح با آراد مغزش خیلی چشه نسبت به بقیه بچه باستن من درسته آقای پراتور کدم جنسی ناشتن با او پیل بازخون یا بی بسون نمی جنس شوان خوبی او دو باسلون درسته او آبیه همش اینو هی شیرون شو هی این شکنو کاره و بیان چه سی فست بهار خوب بیان اینو که نه پاره و بیان بیانش بیشتر پاره و بیان ما آبیت خراب و بیرونی نه پاره پوده و بیرونی داره یه توری سبزی هسته سر نورجیر خمونه نه اصلا امروز متوجه شدم بابرامو بالا سر توی خمون درار میچون او رو به درد ما نیخوره نیاز تو نی مطمئن؟ نه نیاز بونی بود نورجیر نه شیشه داره بس نیخواه خدا هنه یوری بوش سری و قشنگی بود به نظرم اگه خوبی در رنجش هم نخواه کنی نه خب بیار یک کادر یا بیکنی آه اگر لاسک میخوای اونو مرسل این اگر خمو اگر 4-5 تا یه 3 ساعت پایتون راست بچردم انا ای کارا یه چی افتضاحیه میخوای یه پارچه بزنی وینو یا بی ایتنا بزنیش برش پاره دلیشه پاره خیلی خب درسته همه اینجا درسته اینجا خب بدبختی تکلیف مشخص نه نگم ایستم منی زمین کار او زمین آها او توری خیلی قشنگی بود اگه مثلا جای ساچینی داشته بود هم فکر خوبیه قشنگی بود 4-5 تا یکی بینی میرو یکی پشت یکی هم بالاش اصلا ولی توی محکم با سیم بوندی میش مثل قشنگی ها خیلی زیاد قشنگ درستش کنی چوبه هرچی ترسی بتراش نی نه ای بود تراش بود سفید شد اوسو رنج هم بزنی اشو خیلی قشنگ کلا دورش رنج بزنی با چوبه ولی خب ایرو خب نی بود زمین مال مردمه فعلا موقت تا منه اون شو زنگ بزن صبح تا حتما تکلیف شد مشخص کنم نمیگه آره سیروبی ها هم بخریش یه ذره داشتی ما یه ذره آخر یه ذره شم بخور بخواه ایران شم بخواه ساعت بس رو چه سیفه ما منشون باشه چی؟ میری کرو نه کرو شایست نمیره تا همون هستش اصلا مالیش نهید آقا پراتو بینه و تیگو اصلا ندیش نازی چی ما آقای مرادی و چه دازه مشو این لیمانه دا آدرسه بوش برد سلام میرسی چه؟ آقای مرادی این داد میخوره آقای مرادی سی چه عادی؟ ما خمو آقای مرادیگی ما خمو آقای مرادیگی نیا سب کای باش صحبتی کنس اومشی چه؟ خوشگی بوا خوشگو
خیلی ایما خوش هنگین برای اگه بخواست بلم صحبت من بکنم اگه بخواستی وش بگفتی ها تا مصبایی و خشیده و تم نیگه بیاو که بیای شهر رو پاک کن آقای مرادی و سر خوش کن این نسی چه اصلا وردی آقای مرادی که باش شو خیگام و سر خوش کن اصلا ما آقای مرادی کاری باید تو نوشتیم خوش مگم میری نه راضی که ما هیچی نگفت برجب برا برجب برا ایگم میری سی که نیخوام با خشونت داد برخورد کنم خطم با این طرح کنم من بینی چی بگم ایگام خطم خدونی زنگ بزنیم و پلیس ربطی ناره الان ایجاد مزاحمت وقتی خانم راضی نیست من همیشه با اذیتش کنی چه پلیس بیا ایگام من همیشه با اذیتش کنی چه پلیس بیا بزن یا الان خوش مزاحمته وقتی خانم راضی نی بیایم کلبش یا الان خوش مزاحمته خب من خوام بیان یه چک میگم آقای مرادی انگو زهرا خانم این چردم من خان راضی چه من راضی چه خیلی ما خود آقای مرادی اگه این راضی بود یا نبود یا باش ازدواج نکنه اصلا کاریت نوشتیم خیلی راضی بود خیلی نبود والا تا آقای مرادی راضی نبی خب سیچ این نداوا ما باید من خیلی راضی بیام که هم راضیه زهرا خانم من راضیه زهرا خانم راضی نی آیه خوش براتش راضی نیست آقای پراتو اجازه نبیایی رو خیلی تو راضیه خود وش بگو آقای مرادی گفت همه دونستم همه اصلا این جاگون ندونستم همه دونستم من نونستم میری سیت هستم میگم آقای مرادی اینا چه مامان چی اصلا مطالعه نه آن بیاسی میرش بیازم آقای مرادی نه ایخوام بدونم تا حالا من نیم اصلا کسی بخوا بیاسی میرش زن بسونه خب در اینا چه در هر طوری بی راضی راضی چه اصلا یه چی غیر ممکنه یه چی که اصلا وشنی بره وشنی بره نه وشنی بره همه دونستان چه ایرانی همه دونستان چه دادگاه ایرانی تو الان ایما رفتیم دادگاه شکایت کنه چیزیم به جرم مزاحمت یه پرونده ده چه سیت درست بود تا ده نه سندی نه وثیقه ای نه چی هیچی نیتره بیار به سرا چه سر؟ الان بخواه یه بارده بزن یه پلیس دوم بیا پلیس تو نبیجه تا ده هیچی نیتره بیارم ایسته همه رضایت ادام بیچومه بده هرچه امکان ناست من فکر آقای مرادی اینا چه من راضی ها بیام که زهرا خانم من با که این نبوری تا راضی ها بود با تو بریش من رفتی ناره چه آقای مرادی اصلا کاری به این حرفای نیانخ راضی نی بود ولی هم چه دیگم راضی بیان همه دنیا چی درویه چی باوری کنه تو راضی بیا بود چی حرف باوری کنه خان چلای دو؟ نیخوای چلای دی تو تا دوشی خواست یه روز رو ویسا آقای مرادی نی کشتی الان راضی بی باش ازدواج کنه نه خود 120 درجه زی حالا هر طوری بی آقای مرادی راضی بشه هر جوری بی آقای مرادی هم راضی چی خانم میگه باش ازدواج کنه برای آقای مرادی هم بگو او روز جمعه احترام تا داشت ولی یه بار دومی رو و جرم مزاحمت سی خانم زنگ زمان پلیسی بره ده احترام تا هم نارو احترام آقا اصلا اشتباه چیه ما رفته برای لواصل تا هم بود برای اصلا قرار نبی چه آدرسی مانه به تو و چه این دلیل من آدرس داره به تو خب پخه من شاورش بیامو چه که شاوره هم یعنی من راضی چه یعنی که تو راضی ها بود نه ایخوام یه لحظه بیا اینو میخوام جاسته داشتی خانم محترم یه رأی چیزی خواهش کنم پلاستیکی من دست بیرو با زیزش میگم مقاس من اصلا نه زردم نه بحث من بگم این مرادی من اگر مرادی نه قبول نوری این اتفاقی که واسه اصلا میگم که یه غریبه اصلا یه غریبه نیام چه زمانی مادر شوهرم بیدی یه زمان ایقا اذیت میشدی اصلا این نمیگم یادم هی ولی نمیخوام برید بیارم خواهشم دارم من قصد ازدواج نه آقای مرادی برای آقای مرادی اشتباه چی؟ یه تا راضی بود تو چه این نمید همون چه زن منی تبرک کرد آقای مرادی خیلی اشتباه کنی من زن نار تو زن چی؟ چیزی خدا زمسی؟ شاید خدا اومدی راضی نبودی خیلی نمید آقا من حیبتی اینه ایسای همه تینا ایسای دوامو گبوا من راضی و بیام آوردم شو همون ما ای آقای اپراتور با کمک بینندیار با کمک خدا فعلا حیبتی مزد کنم
بینندگان هی تماشا میکنه فیلممون بالاخره یه چه بهتره بوی آقای پراتون دستش هرچی بیایه یه وسیله یتیمی سونیارسیم زنده مونه هی گذرونی تا همونه یه جای خراب یه کل به خرابه یه چیه جیر میاد چه زندگی نمیانه بس یعنی دلی نخواهد آقای مرادی من ای جنگردی بسیله بری تا از چه ایتالیا دلسوزی نو بیه یه نسیمه بگو هلا خود دستوز شد خودتا دلسوز شد خود بیده خودتا سی همی تو خودتا من یه سال مورو نبین خب. تربیت شده من یه سال آواره نبین سه پرسونه نکرد هلا دا پرسونه هلا تو دا آقای مرادی این چه هلا دخم باشه ازدواج کنه ایال نویل نه خودتا چطور تا اوسخه اصلا پرسشون هنی که الان تو راضی بی با آقای مرادی ازدواج کن اصلا یه چی اصلا ایشان خود تو زرد داری نگاه مجر نه ایگو یه چی اصلا غیر عادیه چطور؟ مثلا غیر عادی نیست الان قبل از اینکه چه اصلا خود غیر عادی نیست چی کاری کنی عادی و همون آقای مرادی بود آقای مرادی نه ما باش که اگر قصد کمای کردنه اوسه چی خواست کلبه درست کنی تری به کمای چه ولی باید اساسا چی دایت معلومه اصلا قصدش کمای کردنه نه نیت بد داره تو واقعیت نیت بد داره نیت داره؟ نیت بد داره شو میگی چی میگی نه هیچ نیت بد یا واقعا خوش نیتش بد به یا واقعا تفری بجده ولی به هر حال ده قبری که سرشجری مرده منیش بیو برا ترام و جرم مزاحمت زنگ دارم پلیس بیا باید و آقای مرادی هم بگو احترام تا داشتم چه زنگ نزدم این نداومو یعنی ما هیچ نبیدم بیا برا گولون زی اصلا نه آقا شاید قضاوت ما دروش اصلا آقای مرادی خبر ناشته بود ما قبل پشت سرش حرف بزنیم شاید اصلا خبر هم ناشته بود نه نسی پاور رو خواهی میره فیلم تاجر میری تو نسی کوره خیلی چی نگول بزنی حتما نسی چه فیلم تاجر افتون ما خواسته کو یه لحظه که وارفته دون گوش کن ما خمس شو با آقای مرادی تماس گرم علی جانی به قضاوتش کنی چون آدم خوبیه باشه نه شو باش تماس گرم الان خط با بری کاری نی سن تام چه راضی بود با بری چون خانم ازدواج ولی خانم نه حرفتی چه گفتی حقیقت داره یا نه آقای مرادی چون آدم خوبیه علی چی نی به قضاوتش کنی شاید تو سر خط تو میبود آقای مرادی خوبه؟ یه نه خود ثابت کردیه با رفتار جلی که قبلا داشتی ثابتش کردی همون آقای مرادی هم خیلی من اذیت کرده ای آخر بسیل سیدا انت هم تو بگم همون هلا بسیل استعداد هلا من نویل ما هم بوی نبشی و هم بای هم بای مرادی ما عادی نه اصلا نیدنی آرادا اطراف دم خابور با اصلا فهمی زندگی میکنم برا برا دتی خامن ایشو منی زنجر بخوسی برا فعلا برو برا اصلا ما نو حرف لدروی را شا آقای مرادی اصلا نگفته بود بیایی رو خود تو روز ما هفته گوشته شاومه بود نو برا مکولو من بیچه شادی فیلم تا دارم میری آقای مرادی خشن شاده برا آقای مرادی هم بگه ده نیایی رو برا ده نبیاسی چه برا ده تا زن پلیس نزایم برا بیشتری مزایم نو برا هلا خوب باش من میرم تا این مرادی بگم تو منم مسخره کردی و اونم منم مسخره کرد خب باشه برا ما آقای پراتو ایگا می نه چه بعضی وقتی دی ما اسم مدد زامون فهم فعلا تا بخین زاو نه آقا دیوری خب میگفتم من بچه‌ل ما بردی باشه حالا هم متوجه نه بیچه گندم چردی نه متوجه بیا نه ولی نه آقا دیوری باشه نه آقای پراتو رو دوست الان مطمئنم که آقای مرادی فرستاش الان اون دستگیل ایچادو چون دستش بیت مرادی بینه خیلی نشاب برده بونه شد خوش برداشته بومه
یعنی گفت مثلا آقای مرادی نفرستاشه چی عجیبی. خب نیبو الکی هم مثلا رفتارش قضاوتش کنی آقای مرادی نه. الان رفتارش هم بد نبی مثلا اون موقع چی میکنی همه داد بیدار خب های هم یه نوشی گفتم تعجب کنی قرار آروم و بی و راضی و بی گم شاید هم آقای مرادی خبر داشته بود یا ناشته بود سیما فرق نیکنه ولی کلا نگاه الکی هم نیبو مثلا بگو کار آقای مرادی ولی خود خشم فرسته بوش یا نفرسته بوش من تی خیلی جواب مثبت بی نه خب اصلا جواب مثبتی هیچ نداره. فرقی با حالش ناره ولی کلا نگام زنجش بزنیم و دقیقا الکی قضاوتش نکنیم بهتره. نه آقای مرادی خیلی اشتباه چه اصلا سیچ اومه ایرو چه میری و دینش بیای ما اذیت کنه کار اشتباهی چیه بود بیا سیما مزاحمت ایجاد کنه نه نه الله خدا ربلش کن. نه خدایا شو رئیس شرابی و گردنی ما آتراتو حتما اونشو باش تماس بجی خب با صاحب زمین ها باش خدا باش تماس بجی من خدا حرف سنه خدا ای چند روز بیره من راضی بونی بوی بقیه پیزه میشه خواچه ده تماس نجوفته خواد چه کنه ده بچرده باش من ایخوا حرف حسابش سنه بیا بچه پیمت چقدرش پاره بید اصلا آقا پراکتی هم میبینه یو یه همه دوت من از پا بود ولی نه ده کنه بیکار آقا پراکتی هم میبینه تری نسی زکنی انگاه صدای میریا باز ها بار باز صدای میریا چی میری کنی اوما باز اومه کور انجو خدایا آقا پراتوشی ما ریش که برای اصلا میدونی خواه باش صحبت کنم خب من اصلا امروز خیلی خستیم آلوسلش نارم یه هی برگرده یا باز چه تا باز میری چه تا باز خواهم باش حرف بزنم میری ما خسته ایم ای کاری کردیم خسته ایم حالوسله بس نوریم آقای مرادی نه ما باش تماسی جرام باش صحبتی چی کنم برا بگم زنم شیر معارض به تخن حرف بزنم میخوام هیچ بگم شیر معارض نیایده من حرف بزنم تا با این چفش از طرف این میخوام که اصلا با زرد کنم ما از زندگی کنیم تو چفش تئوری تا از طرف هستی میگم نیاد من خشمت میآید ویدیوش که در حد یا چی ده غرب جا تا بذار زنبندیش که بری برا یه چی عجیبی گو ایگه مظلم آقا مرادی یه چی که اصلا مشکل داره زدمش رأی گوشم کو من زلت آقای مرادی نیره خیگم من زلت تاش نیرم خب باشه من نیگو یا چی تیگو من شو زنی زمان باش تماسی خواهش تی کن بری برا من خسته ایم آلوسله نوری می با جد کن ما ذاتا مشکل داریم ذاتا در داریم خو اون نویه نه اینجا مرادی اینجا خمن بقیه خمن نویه اصلا الان بس ربط نوه داره ربط نوه داره نویت که بخواب که من ازیاد میکردم من هم مادر همون نویت بیرم هم نامادری شو بیرم یا هم این شو بیرم یه دشمن شو بیرم ویلیش که سیدمو که میری در حد یه دقیقه 2 دقیقه صحبت دل تا جنبندی کو بری برا من نمیخوای بگوش آقای پراتوریسم کرمه چند ماه تاید بینه بودی دینش راست کنی تا دینش قد خراب ببینه سیسه من پید نداشتم پیناش چی سیسه بردی شو اینه هنجا آراد خراب ببینه هنجا آدنامه هم پینا راست شو تا سی چی توزیدی یا یه توضیحاتی شو بی خیلی چنو بچه‌ل نی که به تا حرف بزنه بری سپر بگو خیلی بگو چی خب بگوی ما گوش تیجرم بگو خب بگوی گوش تیجرم بگو قبول بکن چه من نگه آقای مراد خب حرف جلی تموم کردن جواب تیسه ای بری برا حالا تا من زهرا خانم میگه خواهیگان جواب تا چه دا بری برا خواهشم اصلا اینو چنه چطور بدی؟ اینا همین یه چاوی یه دست دواستی اینجا ده خوش دام هم همین نون ایبری خود بگی تا لباس ها لیبری که میبره اینجا خستی من نخوید صادر هم بی نونو نماز نماز نونو ده خدا
قبولش نکه ها اماکنش ده نه اونایی نشم ده کار ناره من نگه ده با من نیست من نگه خدا قبولش من ده خدا نیستم منم بندیش استوی سکو همین لباسله اردوری بگو خب رتقا مرادی گوی و ارویات زونید و یا هر چی تخی زن بسونی برای جایده همین نمبوه برازینه بس ایرا اوی وش جرم نی بوسی تو برای همین نوش بکن وری برا تخل نباد خوش بقد بگد تسی چه آقای اپراتور من اصلا وکیل وسیم ای آقا اپراتور هر چی آقا اپراتور گم گوشیده تیخه بگو چی؟ خدا حرفی داری؟ الان ای آقا حکمش میکنه من تا حکمش میکنی او روزالی که تو مرادی رفتیم بسیش دار اگه همه نبیان چی خواست نزاتش بید چی هم ماه چه من الان اون موقع چه بلار سر می آوردی اون موقعی که من بارون بیرم اون موقعی که مریضی رو بینم اون موقعی که بچه دو مریضی رو بینم ایسته که یه لحظه زیرم ها که بام چیلندی زی یه چه قضایی رو بسیم یه چه به درد دلالم گوشی دا یه چه مثلا یا بی وسیله سی خونش نسه سی میسه ای آقا بی خو حالا هم او هموش که آی منادی ذره میکنه آقای مرادی چه سیمو تا چه چردی سیمو این کار خوبی که شاده حق مچرد نیست خود ذراتی کنه خود ذراتی کنه من مقصر جنه اصلا به صاحب بگه نه بازار کنه تقصیریه نه بازار کنه نه ایگه تو رفتی یقینه خب بازار کنه به ما چه ربطی داره اصلا بزنه بکشه به ما ربطی نار ما قرار چون یه چیت بگی خانم قول کنه کار وقتش کن قصد ازدواج نه برد نه بس هر چی میگم حوصله ندارم وسمت چه آقای منادی کرم هم در رو میکنه ایگه تو خور رفتی یا چی گیری تا زره خانم خواهی چه کنیم خب آقای مرادی یه چیت بگه تقصیری ما چنه یعنی ده اینی ها ده قبولی تو خیلی پر روی میری تو انتظار داری به خاطر که آقای مرادی خواهد شد بگو یه نچی همه بدیه شدی فدای تو بود سین ری داری از مردم تو رو بیرونه من ایره یا نیره من برای برای خب من میره نه نیتره جونم خیلی او به آرادی قد ساکتش ده مامیا ما کرد من خراب آبید آقای پراتو بردش دستش راست میگه هم درست نبود هیچکس دست او روز بردمش یخ کنم نه دستش هیچکس دستش کش من میده دارم به دستانی ببویش یا با یه نوی بسونی یا هم دستانی ببویش اما پیلون بسیم بار کسی پیل داره اینا بسیم اون تختی رو بیارم پنج تا یعنی دو تا و یه ها ای بو یک ای بو دو ده انگوش با اینش خیسی چه نه هم اینش کنم یه چارپای راست کنم مثل نه چارپای مثل یه میز کشکیدوی دارم ای بوی آرا سرش بشینه آرا دیرم مثلا بخوام درس بخونه یه اره و ده انگشت ماستر کن یه اره و 4 انگشت نیم این طرف این است
بابا تخته افکاره آره نیست من زرش بابریم به هرچی چنی علاقه نم دنیا غيران تبقى مي برا ما بیا بریم ماشینی تلفن نه این کاسکی رو ما ها یقدر وزن کیلو نه سکو یقدر آقای فرات و تخته نیاز داری یکی ده ما نه یکی ایتونه نیم بگی خواه ایت باین ما یکی ده میخوایی هیچ نمینیم او رو هیچ نمینیم رو بگی خواه باید دو تا تخته دیخه یه تخته ایتونه نازو تر بی که بزنیم وسط شو پایان لق نبون برنه بیان یا دو تا هم خواه بزنی سیسترش واسه اون میخیلن چه آوردی میخیلی چه آوردی بی کوتا بیرن میخ بلند فولادی خواه چه داخل باشه ایده تا چو دارم بره صبران داخل خیابان وجیر میانه حالا اپیل داشتی خب این نیستی تا من انچه خون برن تا من یک کاری جیشت اومه برن سر کار سخم کشونه برن به مهمی وسیلی لام صبح باید رم گردم ارداشت تو قیمتی که مرزیات نه قیمت شد خوبی مناسب برمسن تا بلند طوری نیه نه زیاد اشکالی نداره نه اندازه شو کنم میگو تا بلند با اندازه یه این ممی کارگره جون چون من بیستیش کاری کردم خواهم برن این خبریات با کم کم برن تایش میرن خانسنسان جون رویون شهر کار داشت خواسته مقدار وسیله بسونه تو بره کار بره کار بره ما باش. خود این انجام آره این داشته باشه اگر یه وقت ایانن میری دوباره اومه چی سچومه هم اطلاع بیتا و سخم باشه پیجی نه اینو نگاه رفتارش کن بی اصلا شب خاطری بیچه میره بیام نه ملی اگر اومه بسا باشه همین کار ناره باشه آره سلام. خداحافظ آره خداحافظ خداحافظ